سلام به کانال زنگ آشپزی خوش اومدید. بریم با هم طرز تهیه این حلوای سارد فوق‌العاده خوشمزه و لطیف رو ببینیم. طرز تهیه این حلوا خیلی راحت و به دلیل استفاده از سن و آرد طعم و بوی فوق‌العاده داره. مواد لازم برای تهیه حلوا: آرد گندم 1 پیمانه، آرد نخودچی 1 پیمانه، آرد برنج نصف پیمانه، روغن 1 پیمانه سرخالی که من از روغن جامد استفاده میکنم و کره حدود 20 گرم که باعث خوشمزه تر شدن حلوا میشه. و مواد لازم برای تهیه شربت حلوا: آب 1.5 پیمانه، شکر 1.5 پیمانه، گلاب نصف پیمانه، هل 1 قاشق چایخوری و زعفران دم کرده. خب برای شروع شربت حلوا رو آماده میکنیم که درست کردنش خیلی راحت و سریع آماده میشه. داخل یه قابلمه کوچیک آبو میریزم و شکر رو بهش اضافه میکنم. و فعلا گلاب و هل و زعفران رو اضافه نمی کنیم و اجازه میدیم که شکر داخل آب با حرارت ملایم حل شه. خب ببینید الان شکر کاملا حل شده داخل آب. نیازی به جوشیدن هم نداره. همین که شکرتون کاملا حل شه کافیه. حالا بهش گلاب اضافه میکنم. هلو اضافه میکنم. و زعفرونم بهش اضافه میکنم. حالا اجازه میدم که حدود 1-2 دقیقه دیگه رو حرارت بمونه. خب الان شربت حلوامون آماده است. از رو حرارت برمیدارم و میذارمش کنار. خب حالا برای تهیه حلوا یه مایتا برمیذارم رو حرارت کم و آرد گندم الک میکنم و میریزم داخل مایتابه. و با حرارت کم آرد گندم رو 20 دقیقه تفت میدم تا خامی آردم گرفته شه و حلوای خوش‌طعم‌تر و لطیف‌تری داشته باشیم. سعی کنیم مدام همش بزنید تا آرد نسوزه و یه دست تفت بخوره. فعلا آرد برنج با آرد نخودچی هم بهش اضافه نمی کنیم چون آرد گندم زمان بیشتری برای تفت خوردن لازم داره. خب من آردم و حدود 20 دقیقه تفت دادم. حالا آرد برنج رو الک میکنم و بهش اضافه میکنم. با آرد برنج و همراه آرد گندم 15 دقیقه تفت میدم. خب من آرد برنج و با آرد گندم یه ربع تفت دادم. حالا آرد نخودچی الک میکنم و اضافه میکنم. و آرد نخودچی و همراه 2 تا آردام 10 دقیقه تفت میدم. آرد نخودچی چون سریع میسوزه نیاز به تفت بیشتر نداره. حدود 10 دقیقه تفت بدین کافیه. خب من آرد نخودچی و همراه آردام 10 دقیقه تفت دادم. حالا حرارت رو خاموش میکنم و از رو حرارت برمیدارم و الک میکنم و دوباره برمیگردونم داخل مایتابه. خب حالا رو حرارت کم روغن رو اضافه میکنم. اگه دوستان که حلوای کم چربتری داشته باشین از 2/3 پیمانه روغن استفاده کنین یا روغن رو کم کم اضافه کنین و اگه کافی بود دیگه بقیه روغن رو اضافه نکنین. خب حالا آرد رو خوب با روغنم مخلوطش میکنم. و حدود 10 دقیقه آرد رو با روغنم تفت میدم تا هم آردم کمی تفت بخوره و رنگش تغییر کنه و همین که بوی روغن از بین بره و حلوام بوی روغن نگیره. اگه دوستان که حلوای تیره تری داشته باشین آرد رو همراه روغن بیشتر از 10 دقیقه تفت بدین، اما بیش از حد نذارین که تیره شه چون باعث میشه که حلواتون تلخ شه.
اواسط کار کره رو بهش اضافه میکنم. کره باعث میشه که حلوا خوش‌طعم‌تر شه. اما اگه دوست نداشتین میتونین حذفش کنین. خب من آرد با روغن و کره حدود 10 دقیقه تفت دادم. رنگش هم الان به نظر من مناسبه. خب حالا حرارت رو خاموش میکنم و شهدی رو که آماده کردم کم کم اضافه میکنم و سریع مخلوطش میکنم تا شربت کاملا به خورد حلوا بره. توی مرحله مراقب باشین که بخار حلوا دستتون رو نسوزونه، چون حین هم زدن بخار میکنه. اگه حلواتون جمع شد و خودش رو گرفت، میتونید بقیه شهد رو اضافه نکنید. اما چون من میخوام که تمام شهد و شکرم به خورد حلوا بره، کل شهد رو اضافه میکنم و اگه شل شد با 2-3 دقیقه حرارت دادن سریع جمع میشه وسط ظرفم. اما بیش از حد شربت درست نکنید که خیلی شل شه. ببینید من الان حرارت رو روشن میکنم و حلوا رو حرارت کمی هم میزنم و در عرض 1-2 دقیقه شربت به خوردش میره و حلوا سیف میشه و خودش رو جمع میکنه و به این شکل راحت جمع میشه وسط ظرفم. ببینید چه حلوای لطیفیه؟ من 1-2 دقیقه رو حرارت همش زدم به این شکل درآمد. تا جایی بذارین رو حرارت بمونه که حلواتون به راحتی وسط ظرف جمع شه و به دیواره ظرفتون نچسبه. شما هرچی بیشتر حلوا رو حرارت داخل مایتابه به این شکل پهن کنین و جمعش کنین سفت‌تر میشه. پس اگه میخواین که برای تزیین از ماسور استفاده کنین یکم زودتر از رو حرارت بردارین. من تا زمانی میذارم رو حرارت بمونه که به بافتی برسه که بتونم به این شکل روش طرح بندازم. و الان حلوای من آماده است. حالا حرارت رو خاموش میکنم و حلوا رو جمع میکنم یه طرف ظرفم و داخل مایتابه به حالت گهواره‌ای تکونش میدم. ببینید به این شکل ظرف رو تکون میدم تا حلوا به روغن بیفته و صاف و یه دست شه. حالا بریم با هم تزیینش کنیم. از حلوا به مقدار دلخواهم برمی‌دارم و داخل ظرف مورد نظرم به این شکل پهنش میکنم. حالا با هر وسیله نوک‌تیزی که دوست داشتین میتونید تزیینش کنید. با این سیخ‌های کوچیکم من قبلا آموزش کباب کوبیده تابعی رو گذاشتم تو کانال. لینکش رو این بالا میذارم، اگه دوست داشتین حتما ببینید. دوستای عزیزم ممنونم از همراهیتون. لطفا اگه این ویدیو رو دوست داشتین لایکش کنید، کانالمو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید تا اگه ویدیوی جدیدی گذاشتم با خبر بشین.